حضرت امام عصر علیه السلام حجت خدا بودند قبل از اینکه به دنیا بیان. پدرشان هم که زنده بودند، حضرت امام عسکری علیه السلام، ایشان حجت خدا بودند. و در روایات، مثلا روایات زیاده که وقتی که شیعیان مشرف می شدن از راه دور می رفتن برای سوالات مشکل از حضرت امام عسکری علیه السلام، امام عسکری علیه السلام می فرمودند که از ایشان بپرسید، ایشان حجت خدا هستند. و از این طفل مثلا 2 ساله 3 ساله به ظاهر طفل، اما در حقیقت عظیمتر از زمین و آسمان میپرسیدن و معجزات میدیدن و قضای حوائج اونها صورت میپذیرفت و مشکلاتشان حل میشد و جوابهای علمی خدا اخذ میکردن. اما هر وقتی که 2 امام در یک زمان باشد، یک امام صامت و ساکت هست، امام دیگر ناطق به حق هست. امام عصر علیه السلام وقتی پدرشان شهید شدن، زعامت مردم و ریاست مردم که به دست پدرشان بود به دست ایشان، بله، بعد از آن ادارهشان مستقیما به دست ایشان